نیروی هوایی ایران یکی از ارکان اصلی قدرت دفاعی کشور محسوب می شود که در طول تاریخ خود در مواجهه با تهدیدات داخلی و خارجی نقش بسیار مهمی ایفا کرده است. این نیرو به عنوان یکی از اجزای اصلی ارتش جمهوری اسلامی ایران در طی جنگ تحمیلی به خوبی از کشور دفاع کرده و با وجود مشکلات و چالش‌های فراوان توانسته است با حفظ و ارتقای توانایی‌های خود قدرت هوایی ایران را در منطقه بهبود ببخشد. اوورهال اساسی و کامل هواپیمای شکاری سخو 24. قدرت هوایی ایران از ابتدای تأسیس نیروی هوایی ایران در دهه 1920 میلادی تا به امروز مسیر پرفراز و نشیبی را طی کرده است. این مسیر شامل خرید و بهره برداری از جنگنده‌های پیشرفته در دوران پهلوی، مواجه با تحریم‌های بین‌المللی پس از انقلاب اسلامی و تحولات مختلف در زمینه فناوری‌های هوایی بومی است. در دوران قبل از انقلاب ایران با خرید جنگنده‌هایی همچون F-14 تامکت، F-4 فانتوم و F-5 تایگر از ایالات متحده و دیگر کشورها به یک قدرت هوایی منطقه‌ای تبدیل شد. در آن زمان نیروی هوایی ایران یکی از پیشرفته‌ترین نیروهای هوایی در خاورمیانه به شمار می آمد. این جنگنده ها به ایران اجازه می دادند تا در برابر تهدیدات هوایی از خود دفاع کند و حتی برای انجام عملیات های هجومی به دشمنان خود قدرت داشته باشد. با پیروزی انقلاب اسلامی و خروج مستشاران خارجی، نیروی هوایی ایران با مشکلات زیادی مواجه شد. اولین چالش مهم کمبود قطعات یدکی و مشکلات تامین تکنولوژی برای جنگنده ها بود. در آن زمان ایران به شدت نیاز داشت تا نیروی هوایی خود را حفظ کند. بنابراین اقداماتی در راستای تعمیر و نگهداری جنگنده ها انجام داد. یکی از راهکارهایی که ایران در این زمینه استفاده کرد مهندسی معکوس و بومی سازی قطعات مورد نیاز بود. ایران توانست به کمک مهندسان خود بسیاری از قطعات جنگنده ها را تعمیر و بازسازی کند. همچنین در این دوران ایران به دنبال تقویت قدرت هوایی خود از طریق خرید جنگنده ها و هواپیماهای جدید از کشورهای دیگر بود. یکی از این خریدها جنگنده میگ 29 از روسیه بود که در اوایل دهه 1990 میلادی صورت گرفت. این جنگنده به عنوان یکی از پیشرفته ترین جنگنده های روسی شناخته می شود و توانایی مقابله با تهدیدات هوایی را در برابر کشورهایی که از تجهیزات غربی استفاده می کنند فراهم می آورد. این جنگنده ها همکنون بخش مهمی از نیروی هوایی ایران را تشکیل می دهند. علاوه بر این، ایران در راستای تقویت نیروی هوایی خود به سمت توسعه فناوری های بومی گام برداشت. در دهه های اخیر، ایران تلاش های زیادی در زمینه طراحی و ساخت جنگنده های بومی داشته است. یکی از اولین نتایج این تلاش ها جنگنده صاعقه بود. صاعقه جنگنده‌ای سبک و چند منظوره است که به عنوان نسخه‌ای بروز شده از جنگنده F-5 تایگر طراحی شد. این جنگنده در بسیاری از مأموریت‌ها از جمله عملیات‌های رزمی و آموزشی به کار گرفته می‌شود و با وجود برخی محدودیت‌ها به عنوان یک دستاورد مهم در صنعت هوایی ایران محسوب می‌شود. از سوی دیگر ایران در تلاش است تا جنگنده‌هایی با قابلیت‌های پیشرفته‌تر طراحی کند. یکی از مهمترین دستاوردهای ایران در این زمینه جنگنده کوثر است. این جنگنده در سال 2018 رونمایی شد و به عنوان یک جنگنده نسل چهارم با ویژگی‌های پیشرفته از جمله رادار بومی و سیستم‌های الکترونیکی مدرن طراحی شده است. اگرچه کوثر هنوز در مقیاس محدود تولید می‌شود، اما رونمایی از آن نشان دهنده پیشرفت قابل توجه ایران در زمینه صنعت هوایی بومی است. به طور کلی ایران در طول سالهای اخیر تلاش کرده است تا وابستگی خود به کشورهای خارجی در زمینه جنگنده ها را کاهش دهد و در عوض به سمت بومی سازی قطعات و طراحی جنگنده های جدید حرکت کند.
این تلاش ها همچنان ادامه دارد و ایران امیدوار است که در آینده ای نزدیک بتواند به یک قدرت هوایی بومی و مستقل دست یابد. علاوه بر جنگنده ها، سامانه های پدافند هوایی نیز در تقویت قدرت هوایی ایران نقش مهمی ایفا می کنند. ایران در دهه‌های اخیر با توجه به محدودیت‌های خرید تجهیزات پیشرفته از کشورهای غربی به توسعه سامانه‌های پدافند هوایی بومی پرداخته است. یکی از مهمترین سامانه‌ها سامانه باور 373 است. باور 373 سامانه پدافندی برد بلند است که برای مقابله با تهدیدات هوایی همچون جنگنده‌ها و موشک‌های کروز طراحی شده است. تحمیلی و در دهه‌های بعد ایران با تمرکز بر بومی سازی این سامانه در ایران به عنوان یک سامانه رقیب برای سامانه‌های مشابه خارجی همچون سامانه S-300 روسی معرفی شده است و ایران امیدوار است که با استفاده از این سامانه‌ها بتواند از حریم هوایی خود به طور مؤثری دفاع کند. سامانه دیگری که در سالهای اخیر به بهره برداری رسید سامانه سوم خرداد است. این سامانه که موفق به سرنگونی پهپاد آمریکایی RQ-4 در سال 2019 شد، نشان دهنده توانمندی‌های ایران در زمینه پدافند هوایی است. سوم خرداد به عنوان یک سامانه پدافند هوایی بومی در سطح میانه و کوتاه‌برد طراحی شده است و می‌تواند تهدیدات مختلفی مانند موشک‌های کروز و هواپیماهای بدون سرنشین را شناسایی و نابود کند. علاوه بر این سامانه‌های پدافندی دیگری همچون 15 خرداد و یگانهای مختلف پدافند هوایی برای مقابله با تهدیدات نزدیک و هوایی در ایران فعال هستند. با این حال با وجود پیشرفت‌های قابل توجه در زمینه‌های جنگنده‌ها و پدافند هوایی، نیروی هوایی ایران همچنان با چالش‌های متعددی مواجه است. یکی از بزرگترین چالش‌ها خدمت جنگنده‌ها و نیاز به نوسازی ناوگان هوایی است. بسیاری از جنگنده‌های ایران بیش از 40 سال عمر دارند و این مسئله هزینه‌های زیادی را برای نگهداری و عملیاتی نگه داشتن آنها ایجاد می‌کند. علاوه بر این، ایران در حال کار بر روی توسعه جنگنده‌های بومی است که بتوانند نیازهای دفاعی کشور را به طور مؤثری برآورده کنند. به طور کلی، نیروی هوایی ایران با وجود چالش‌های فراوانی که در طول سالهای گذشته با آنها مواجه بود، توانسته است خود را به عنوان یک قدرت هوایی منطقه‌ای حفظ کند. ایران با تکیه بر بومی سازی و توسعه فناوری‌های هوایی توانسته است توان دفاعی خود را تقویت کند و به عنوان یک قدرت بزرگ منطقه‌ای در زمینه دفاع هوایی شناخته شود. البته برای رسیدن به هدف‌های بلند مدت خود، ایران نیازمند ناوگان هوایی، تقویت همکاری بین‌المللی و توسعه فناوری‌های پیشرفته‌تر در زمینه جنگنده‌ها و سامانه‌های پدافند هوایی است. آینده نیروی هوایی ایران بستگی به پیشرفت‌های تکنولوژی، توسعه جنگنده‌های بومی و تأمین منابع مالی خواهد داشت. اگر به هر نوع ویدیوهای دانستنی نظامی علاقه‌مند هستید، توی کامنت ها بنویسید تا براتون منتشر کنیم. با تشکر از همراهی شما.